برنامه‌ریزی برای قحطی و آخرالزمان خیلی وقته که اتفاق افتاده. جالبه که بدونی شروع این اتفاقات همش با بیماری برنامه‌ریزی شده اسمشو نبره. سلام بچه‌ها، خوش اومدید به ویدیو جدید. مگه تا امروز بهتون نگفتیم که تمام این بیماریایی که توی دنیا هستش همشون یه سری برنامه‌های از پیش تعیین شدن؟ پس چرا نتایجشون از پیش تعیین شده نباشه؟ من وقتی یه روز تصمیم میگیرم که برم باشگاه رژیم رعایت بکنم، نتیجه اقدام برای من میشه یک تناسب اندام. پس وقتی یک بیماری توی دنیا راه میفته، اونم به صورت خیلی عجیب، اونم به این صورت که فیلمش چند سال پیش در اومد و خیلی صحبت‌های دیگه، پس طبیعتاً اونها میدونن چه نتیجه‌ای رو باید ازش بگیرن. توی ویدیوی قبل که لینکشو میذارم این بالا، من اومدم در مورد قحطی به صورت خیلی جدی و مفصل صحبت کردم. توضیحات راجع به اسمشو نبرم که همتون میدونید چیه و بارها تو ویدیومون گفتیم و اونایی که میدونن اسمشو نبر چیه تو کامنت بگن که اونایی که نمیدونن اسمشو نبر چی نیست هم بدونن. چند سال خودتون درگیری اطلاعات دارید، ما کلی در موردش صحبت کردیم. خب دقیقاً اسمشو نبر چه تأثیری توی روند زندگی مردم توی دنیا داشت؟ یکی از اتفاقاتی که به این واسطه رخ داد اقدامی بودش که سازمان ملل اومد انجام داد. اونم به جای اینکه بیاد بودجه سازمان ملل، یعنی پول بیت المال و پول من و تو رو بیاد خرج کشورهای جنگ زده بکنه، بیاد خرج کشورهایی که گرسنه بکنه، اومد خرج درمان اسمشو نبر یا همون ساخت موز کرد. پس طبیعتاً دیگه بودجه‌ای نبود که بخواد به کشورهای جنگ زده و کشورهایی که همین الانش هم زیر فشار قحطی هستن کمک بکنه. آینده نگری موضوع پیچیده‌ای نیستش، این خیلی طبیعیه. من وقتی میدونم که فردا نوسنگک تو فریزرم ندارم بخوام با صبحانم بخورم، راهکارش چیه؟ اینه که از روز قبل حواسم باشه برم یه تعداد بخرم و بذارم تو فریزر خونم. حالا وقتی سازمانی وجود داره به اسم سازمان ملل میدونه که احتمال قحطی وجود داره، از خودی بیشرفش هم یه هشدار میده که آقا ما ممکنه درگیر قحطی توی دنیا بشیم. خب عزیزم، تو که دردو میدونی چرا درمون نمی کنی؟ درمون چیه؟ عوضی برو بکار. تو کتاب دینی دوم دبستان خوندیم که هرچی که امروز بکاری فردا برداشت میکنی. تو وقتی نکاری چرا گوه میخوری که آقا مثلا ممکنه دچار قحطی بشی؟ مگه نمیتونی شروع کنی به کاشتن؟ بیا چرا اندیشی کن. پس وقتی نمی کنی و فقط میای گو میخوری، این نشون میده که تو میخوای که این اتفاق بیفته. چرا الان میگن مگه طرف اسکله میخواد مردم از بین ببره که مصرف کننده هاش از بین برن، یا نه مردم رو بکشه که چی بشه؟ نه، قرار نیست مردم کشته بشه، صرفا قراره دنیا به تعادل برسه. وقتی یه سطل آبی پر میشه سرریز میشه ازش. دنیا باید به تعادل برسه چون جمعیت دنیا از استانداردش بیشتره، زمین داره گرم میشه. اگه زمین نابود بشه دیگه من تو مصرف کننده به درد اونا نمیخوریم. پس یه سری از مصرف کننده ها قراره حذف بشن، اونم به واسطه چیزایی که الان میخوام بهتون بگم. الان اومدم چی بهت گفتم سازمان ملل خودش که نمیکاره ما برداریم بخوریم. خب حالا میگیم آقا ما میکاریم تو بیا بخور، اونم نمیذاره. حالا چه جوری نمیذاره؟ این مثالش تو آمریکاش. چطوری نمیذاره؟ بگو. مثالش تو آمریکاش اینه که تیم مقابله با کرونا توی آمریکا، سوهل بچه تیم مقابله با کرونا توی آمریکا از شروع همه‌گیری اسمشو نبر که دیگه باید بدونید چیه، شروع به تعطیل کردن کشتزارا میکنه و شروع به تعطیل کردن حتی دامداریا. به جای اینکه بیاد مزارع رو بیشتر کنه، به جای اینکه بیاد جلوی این تعطیلیا رو بگیره، اونم چه کشتزارای مهم که میگم منظورم چیه؟ منظورم از مهم یک کشتزاری مثل کشتاریه که تو کالیفرنیاست که 50% مواد غذایی 25% میوه آمریکا رو تامین میکنه، میان با 1000 بهونه و دم و دستگاه تعطیلش به بهونه اینکه قهر کرونا آلودگی ایجاد بکنه و مردم آلوده بکنه. خیلی جالبه، یقین دارم خیلی‌ها تو این تجربه دارید که میگید آقا ما اونقدری که باید اسمشو نبره جدی نگرفتیم و مریضم نشدیم. نکته جالب اینجاست، هر کی بیشتر وسواس نشون داد به اسمشو نبر بیشتر گرفت. آقا اگه
قبول داری ناموسا لایک کن ویدیو رو، تو کامنت بگو حتما بهم از تجربیات این موضوع. آره واقعا همینی، اصلا چیز عجیب غریبیه. نمیدونم من خودم رعایت می‌کردم ولی آقا دیگه اونجوری وسواس به خرج نمیدادم. طرف 2 سال از خونش بیرون نیومد، دور از همه مرد. به قرآن مرد. بعد میگن که آره تفلکی خیلی هم رعایت می‌کردم مرد آخر ساعت. چه نورو دست می‌زنی وسط کار، کمش کن. خلاصه با هم نشستن فکر کردن، گفتن چیکار بکنیم. مردم گفتن بابا این وضعیت نمیشه که، نمیذاری خودمون بکاریم بخوریم، خودت هم که کاری نمی‌کنی. بعد پزشکا اومدن برگ آخر رو کردن، اومدن نشستن فکر کردن، گفتن خب چیکار بکنیم. کار انداختن گردن دکترا اومدن گفتن که اوکی بیایم یه تست کلی بگیریم از کارگرهایی که دارن کار میکنن تو اینجور مراکز، تو این کشتزارها، تو مراکز پرورش دام، ازشون تست بگیریم. اگر جمعیت غالبشون مریض نبودن کار انجام بدیم، اگر نبودن تعطیل بکنیم، سلامت مردم بهتره. حرف اینه که اونا نمیخواستن این مراکز کار بکنن تا ما هرچی سریعتر به قحطی نزدیک بشیم. بعد فکر میکنه جواب آزمایش اینجور آدما چی شد؟ منفی شد یا مثبت؟ طبیعیه مثبت شد، برای اینکه باید مثبت میشد، برای اینکه این مراکز باید تعطیل میشد. وقتی که خیالشون از کشتزارها راحت شد رفتن سراغ دامپروری. واسه دامپروری که نرفتن تعطیلش بکنن، یه کاری کردن خودت نخوری، یه کاری کردن خودمون بیخیال بشیم. تو ویدیوهای قبلیاتونه پلیلیست میذارن برو ببین، یه دونه دوتا نگرفتن که. بعدن گفتن انتقال از حیوان به انسان، آنفولانزای مرغی، آنفولانزای خوکی، آنفولانزای کوفتی، انواع آنفولانزایی که از حیوانات به انسانها قابل انتقاله. مثلا قبل اینکه اسمشون اول اثبات بشه که به انسان منتقل میشه توسط حیوان، اومدن گفتن اسمشون اول از حیوان به انسان، حتی کارگرای اونجا هم میگن چه بخاطر امنیت خودشون، چه دقیقاً از حیوان به انسان، از انسان به حیوان. نمیدونم حالا اینا چی دارن با هم دیگه که ارتباط برقرار میشه، چه غلطی میکنه اون طرف با مرغ که این ارتباط برقرار شه نمیدونم. چون احتمالاً مثلا مرغو بوس کرده، بعیده بیشتر از این باشه. چون سام درخشانی میگفتش که چی؟ میگه که کبوترها بعد از رابطه جنسی میمیرن. البته همشون نمیدونن، ولی اونایی که با بهرنگ علوی بودن مردن. وقتی که مراکز دامپروری تعطیل بشه تولید کم میشه. وقتی تولید کم بشه ما افزایش قیمت داریم. وقتی افزایش قیمت داریم یعنی همه چی به نفع 4% یا جامعه است. خب وقتی اونا داشته باشن بخورن، ما نداشته باشیم بخوریم، خب اونا بیان اینو بخورن، خب چرا اونو بخورن ما نخوریم؟ نمیشه که. خب این میشه درگیری. من اسم اینو میذارم زامبی. تو میخوای بهش هر چی بگو، تو میخوای ایستگاه منو بگیر، برای من مهم نیست. من به زامبی میگم خشونت، من به زامبی میگم درگیری. اسمشو من گوشم زامبی، تو هر چی دوست داری بزن. لول به لول هستن. خب میرسه شاید الان اون کسی که اینطوری بیاد لش را بره نبینیش، ولی وقتی 1 سال 2 سال گشنگی فشار بیاره همه سوء تغذیه بگیرن، فیس یارو عوض میشه، چهرهش من پشت دست سهیل بازی میکنم. تمام. راجبه همینی که گفتش تغییر ظاهر، خب الان هیچی نداریم. آخر ویدیو یه چیزی مرتبط با این برات میذارم پرات بریزه. این داستان دامپروری و فلان و اینا که میگی بچه پام درد گرفته. یه فیلم هست به اسم قطار یخشکن، دیدی؟ آره یه چیزایی دیدم. تو قطار یخشکن من خیلی راجع به این قضیه عجیب همیشه فکر میکنم. قطار یخشکن به من اینو یاد داد که آدمایی که بیشتر از همه به هم فحش میدن و به هم بد و بیرا میگن، احتمال این که خیلی دارکه این موضوع، بیشتر از همه دستشون توی کاسه باشه و همه چیشون با هم دیگه باشه، خب خیلی بیشتره. مثلا طرف آقا شانسان تشابهش یکیه، طرف ته قطار یه پاش شله با رئیس سر قطار یکیان و در ظاهر دشمن خونی همدیگن. حالا خودت بشین یکم فکر بکن توی دنیا کیا با هم دیگه اینجوری دشمن خونی هن. بعد ماها خاصا ببینیم اسکول شدیم و همه اینا با هم دوستن و ماها بازی چشونیم. ببین بحث الان اینه که من داشتم میگفتم آمریکا، ولی این اتفاقات از بین بردن منابع غذایی فقط توی آمریکا نیست. انفجار بیروت تو یادتونه گفتن یک عملیات تروریستی، ولی نه، بدونی تو همون انفجار چند درصد از منابع غذایی از بین رفت؟ اصلا اون موقع اخبار رو پر کردن که این انفجار بیروت مواد منفجره و تسلیحات و فلان. الان نگاه کن گندش در اومده که غلات بودش 60-70%. خب یعنی یه فشار توی لبنان،
آمریکا هم که از اون بر و قطعا تو بقیه جاهای دنیا هم مشابه موارد داره. خیلی هاشون قدرت تولید ندارن، اینا جاهایی که دارن تولید میکنن داره از بین میره، داره سیلوها از بین میره، داره اصل کاری از بین میره. پس فقط بحث آمریکا نیست و واقعا بحث جنگ آمریکا و اسلام و یهودیت و مسیحیت و غرب با شرق و روسیه با آمریکا و چین با آمریکا نیست. اینا ظاهرشه فقط. به خدا که من امروز دارم میگم همه اینا با همن، ما همه اسکول شدیم، هممون اسکول شدیم. ببین کی معلوم بشه؟ حتی اون موقع من دیگه نیستم، ولی جای من رو خالی کنید زمانی که فهمیدید. خیلی خوب، تو لبنان شد که چی؟ تو ایران هم شد. خبرشو میذارم ببین. توی ایران هم 2 تا آتش سوزی توی 2 تا مرکز پرورش دام اتفاق افتاد. چقدر چند تن غلات از 400 تن 400 تن علوفه از بین رفت. خب این یعنی چی؟ شاید یه بخشش مثلا بگیم آقا دست مافیایی مثلا واردات گوشت باشه که بگن آقا افزایش قیمت گوشت بدیم. چه ربطی داره؟ اصلا آره نه اصلا درسته، در صورت افزایش قیمت، در صورت فشار، در صورت میشه نتیجهش میشه قحطی، گرونی یعنی قحطی دیگه. معنی قحطی چیه؟ حالا تو لول های خیلی بالاترش میشه نبودن و نخوردن. مسئله این است. حالا چین این وسط از اونجایی که همیشه زرنگ و درجه 1 و آقای بازیه، رفته خرید کرده از کی؟ رفته از انبار گندم خریده. روسیه گرفته دیگه، رفته از روسیه غلات تهیه کرده و دپو کرده. مغزش مثل حضرت یوسف کار میکرده، میدونسته آقا ما 7 سال قحطی داریم، تو سیلوهاش انبار کرده و گند کار در میاد که آقا چین انبار کرده و سر همین قضیه کلا همراه داشتن موبایل توی سیلوهاش توی انبارهاشو ممنوع کرده و محدودیت گذاشته برای این قضیه. حالا این انبار کردن اصلا تو چه شرایطی بوده؟ این جالبه. چه شرایطی؟ کرونا همهگیر بودش تو چین. قرنطینه جمعی بود، حکومت نظامی بود، اصلا سرمایه کشور یه جا دیگه داشت میرفت، بعدن اون داشت تن هزاران تن داشت غلات و ذرت میخرید انبار میکرد. تو ویدیوی قبلی هم امیر اشاره کرد که روسیه چیکار داره میکنه با چین داره از چیکار میکنه با روسیه که چی بشه تاش، که تنها کسی که ازش ضربه خوردیم دوباره به همون ضربه بزنه و این بده. اول ویدیوی اعتبار چی گفتم میخوام یه عکس پشمریزون بهت نشون بدم. یه مجله آمریکایی اومده روی جلد مجلش مستقیم، نه غیر مستقیم ها، مستقیم اشاره کرده به زامبی. لایک، سابسکرایب، کامنت یادتون نره. ویدیو رو